شاه جمشید سالیان درازی بر آبهای شرق و غرب فرمان روایی کرد. کشتی هایم به همه سوی روان شدند. با مردمان و نامردمان بسیاری روبرو شدم. از مردمان مردمی اندوختم و نامردمان را مردمی آموختم. بسیاری نادیده ها دیدم و بسیاری ناشنیده ها شنیدم. نه راه گم کردم و نه چون راه گم کردگان آواره سرزمین های بیگانه شدم. من جمشید جم از سفرهای دریاییم تجربه های بسیاری اندوختم. همان راز ها کرد نیز آشکار، نیامد جهان را چنو خواستار. چون این سال پنجه برنجید نیز، ندید از هنر بر خرد بسته چیز. آنک من جمشید جم که فرمان روای آب ها و خاک ها بودم و چون خورشید آتشین شکست ناپذیر از شرق تا غرب عالم را پیموده بودم، چون باد آهنگ بازگشت به سرزمین و خانه خیش کردم. آهای جهانگردی بس است، بادبانهای بازگشت را برافرازید. به ایران باز میگردیم، پس خود را به قرش امواج و وزش بادها سپردیم تا آنکه سرانجام پس از ماها دریا نوردی با تندرستی و شادی در کرانه آبهای خلیج همیشه پارس پهلو گرفتیم. مردمان با ساز و آواز و هلهله و شادی به پیشواز ما آمدند و یکدیگر را به گرمی در آغوش گرفتیم. البته این در آغوش گرفتن پیش از این بلبشوی کرونا بود. سپس نشستیم به تماشا و شنیدن نقالی دریانوردی ها و ماجراجویی های من. پس از آنکه از سفر بازگشتم به کاخ شدم. بزرگان نزد من آمدند و گفتند شاها، به پاس خدمات تو برایت تختی می سازیم که بر آن بنشینی و چون خورشید بدرخشی تا دیگر شاهان در بر تخت تو چون ستارگانی سوسوزن باشند. جمشید را این اندیشه خوش آمد. پس سر سال نو هرمز فرودین
براسوده از سوز و سرما و زمین، به فر کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت، که چون خواستی دیو برداشتی، زهامون به گردون برافراشت. جهان انجمن شد بر تخت اوی، شگفتی فرو مانده از بخت اوی. به جمشید بر گوهر افشاندند، مران روز را روز نو خواندند. سر سال نو هرمز فرودی، برا سوده از رنج تن کشی، بزرگان به شادی بیاراستن، می و جام و رامشگران خواستن. چون این جشن فرخ از آن روزگار به ما ماند از آن خسروان یادگار.